شما شاید 3 بار بتونید پشت سر هم دیگه بگین افسر ارشد ارتش اتریش، ولی هرگز نمیتونین که برای 3 دوره پیاپی به فینال رقابت‌های یورو برسین. کاری که آلمان‌ها موفق شدن برای 3 دوره پیاپی به فینال اون برسن و انجام بدن. تیم هایی هستن که توی فوتبال یه سلطه درست میکنن و برای مدتی طولانی یه امپراتوری تشکیل میدن که خیلیا آرزوی شکست خوردنشو دارن. توی فوتبال باشگاهی این مورد رو خیلی زیاد دیدیم. بایر مونیخی که 11 سال متوالی قهرمان بوندسلیگا شد و سلطه‌اش همین امسال به پایان رسید. یوونتوس توی سری آ تونست 9 سال متوالی قهرمان مسابقات بشه، اما از اونها مهمتر رئال مادرید پادشاه همیشگی لیگ قهرمانان اروپاست که 15 بار قهرمان شده و توی عصر جدید این مسابقات 3 بار متوالی به قهرمانی رسیده، رکوردی که فعلا بعید دست تیمی بهش برسه. اما از طرف یوونتوس همین فرصت رو داشت تا با 3 فینالیست شدن متوالی توی لیگ قهرمانان زودتر به این رکورد برسه، اما 2 بار توی رسیدن به جام ناکام موند. قبل از هر چیزی فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهای ما رو ببینید. خب حالا من با یه سوال با حسین آقا شروع کنم این بحثو. حسین لطفا یه بار به من بگو افسر ارشد ارتش اتریش. بار نمیگم، تیممون 40 سال یه بار میره فینال، منم نمیتونم بگم. ولی واقعا آلمان‌ها کار بزرگی کردن. واقعا آلمان، ببین آلمان دهه 70 و 80 واقعا قول فوتبال جهان، یعنی رو دستشون تیم نمیاد. اینو من میگم که حسین به عنوان ایتالیایی داره به این موضوع قشنگ اعتراف میکنه. خب وقتی تیم خوب بوده آمار نشون میده، بازیکن‌ها، ببین تیمی که نسل بکنبایر و گرد مولر و دیتر مولر، این بازیکن‌های بزرگی که دهه 70 و 80 عضو تیم ملی آلمان بودن، اینا جام جهانی 70 آره اینا جام جهانی 70 تو نیمه نهایی توسط ایتالیا حذف شدن. یورو 72 تو فینال برنده شدن، اولین قهرمانیشون رو دست آوردن. حالا الان میخوام بگن سطح بازی‌ها فلان، گل رو ببین چه گلی خورد، ولی خب این یورو 72 این یورو 72 فینالشه. خودشون میزبان بودن توی مونیخ 3-0 تونستن شوروی رو شکست بدن. گرد مولر فقید. آره گرد مولر آقای گل شد. تو این بازی‌ها فینال هم گل زد و این خوشحالی معروفش هم کمش دستش نمیاد. یورو 72 قهرمان میشن، جام میبرن خونه. سال 74 میزبان جام جهانی قهرمان میشن. یورو 76 میرسن به فینال با اون داستان پنالتی پاننکایی که توضیح دادیم. آره این چکسلواکی واقعا خب اینا لیاقت قهرمانی داشتن، به کم تیمی نباخته آلمان. نایب قهرمان میشن. 2-0 شد بازی. 2-0 عقب میفته آلمان. 2-2 میشه. تو ضربات پنالتی اون پنالتی پاننکا اون چیپو میزنه و قهرمان میشن. چکسلواکی قهرمان میشه، یه وقفه بین قهرمانی آلمان میفته. اما خیلی موقتی و کوتاه. سال 1978 توی جام جهانی باز توی 4 تا تیمن. سال 80 دو مرتبه میرسن فینال جام ملت‌های اروپا، بلژیک رو 2-1 میبرن قهرمان میشن. یعنی شما ببین از سال 70 تا 80 هر تورنمنتی بوده آلمان یا فینال بوده یا تو نیمه نهایی. ثبات طولانی داشتن. ثبات و اینکه سطح خوب، یعنی مثلا تیمی اگه آلمان رو شکست میداده اون ایتالیا 70 بوده که آلمان رو میتونه شکست بده. این چکسلواکی قدرتمند و لایق بوده که میتونه آلمان رو شکست بده. این گل تساویشون تو فینال 76 جالبه بدونید. 72 مولر آقای گل شد، 76 دیتر مولر آقای گل شد، 80 اولافس. هر سه دوره‌ای که رسیدن به فینال آقای گل هم از مثلا میگم اینجوری نبوده که مثل یونان 1-0 ببرن برسن فینال. اینا با اقتدار قشنگ میومدن، همه عناوین هم میبرد. حتی اگر بازی رو میبینید که تو فینال 2-0 هم عقب میافتن، اما آلمان‌ها همیشه یه جوری آدم میاد رئال مادرید این سالا میندازه دیگه. این رئال نگید که نمیشه. اینم پنالتی سال 76، بعدش هم که گفتم 72 که قضیه پاننکا دقیقاً همینجاست. بله. بعدم سال 80 حالا تو ادامه میبینیم ویدیوشو که 2-1 بلژیک رو میتونن شکست بدن، اما خب روند چی میگم درخشششون توی یورو 84 دیگه متوقف میشه، جایی که تو مرحله گروهی اسپانیا و پرتغال بالاتر از آلمان قرار میگیرن، آلمان تو گروهی حذف میشه و بعد از اون دیگه آلمان قهرمان نمیشه تا قهرمانی که آره
سال 96 تو خاک انگلیس به دست میارن. 3 تا قهرمانی. از اون نظر اسپانیا الان هم اندازه آلمان قهرمانی داره، ولی اسپانیا این درخششی که توی یه دهه بخواد آلمان 3 بار برسه مقطعی بوده برای اسپانیا. آره اسپانیا مثلا یه قهرمانی بردن، یه فاصله یه قهرمانی بردن. یکیش 2008، دو تاش 2008 و 2012 و یه دونه هم دهه 80. شرایط 2008 2012 اسپانیا هم تقریبا مشابه آلمان است. بینش یه جام جهانی هم میبرن. تیم قدرتمندی ان، اما خب بازم به گرد پایین آلمان نمیشه. این بازی با بلژیک که 2-1 میبرن. و عرض کردم یورو بعدی هم تو مرحله گروهی حذف میشن. گروهشون هم گروه کمی نبود. پرتغال و اسپانیا از اون گروه صعود میکنن که اسپانیا تا فینال میره. حالا تو فینال به فرانسه میبازه میشل پلاتینی. اما آلمان غربی دهه 70 این بازی با اسپانیاشون تو همون یورو 84 که گفتم موفق نمیشن از گروهشون صعود کنن. فکر کنم به اسپانیا باختن تو این بازی. جالب جای عکاسو دقیقاً بغل زمین، یعنی یه زمانی چیزی بینشون نیست. حالا اینکه هیچی نیست، تبلیغاتی نبود. یه زمان نیمکت‌ها اونجا بود. یعنی من عکس دیدم که حالا فوتبال خودمون مربی تیم ملی بغل دروازه‌بان وایساده داره مثلا میگه فلان نیمکت‌ها پشت دروازه، نیمکت‌ها پشت دروازه. اما اینم داستان آلمان غربی دیگه، یه غول فوتبالی که 10 سال یک کمی هم بیشتر رو در 12 سال به فوتبال جهان حکمرانی کرد. مرسی حسین جان، مرسی از شما که با ما همراه بودید. امروز راجع به فوتبال آلمان در سالهای پیشین صحبت کردیم و درخشش و 3 تا فینالی که پشت سر هم به رقابت‌های یورو رسیدن، به بازی فینال رسیدن و 2 تاش هم قهرمان شدن. مرسی از شما که با ما همراه بودین. یادتون نره که ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که بقیه ویدیوهایی که ما میسازیم رو تماشا کنید و تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.